ادامه تمرینات کتاب، تمرین 128 و 129. تمرین 128 و 129 ریزی هست که با انگشت سوم میخوایم کار کنیم. انگشت سوم انگشت حلقه. و اینکه کارایی که داره هم یه تکنیکه، هم که وقتی یکی از کاربرداش اینه که وقتی ما بخوایم با یه سازی ظریف از نظر صدایی مثلا ستار اجرا کنیم، ما دیگه همه ضربه ها رو کامل میتونیم نزنیم که حجم صدامون بیاد پایین‌تر و صدای ستار هم شنیده بشه. ما به جای اینکه این رو بزنیم و این، میتونیم از انگشت سوم، از انگشت حرکتش دوباره همون حرکت از مچه، فقط به جای اینکه دست کامل بخوره انگشت سوم میخوره، میشه تون و ریز. آرومش مثل همون حرکت ریز، فقط باز تاکید میکنه که از انگشت کمک نگیرین، از مچ، از انگشت نیست، از مچه. تون ریز، یک سه، تک ریز، یک سه، تمرین بعدی 29 جدا میکنه. 1 2 3 پس یکی از کاربرداش ما مثلا توی ریتم به جای اینکه کامل بزنیم میتونیم بزنیم صدای ما میکنم حجمش میاد پایین و صدای ساز مقابل شنیده میشه. یکی از کاربرداش اینه و اینکه حالا یه تکنیکی هم هست تو تمام زندگی. پس ریز با انگشت سوم میشه انگشت حلقه.